ابلیس شب رفت به بالین جوانه، آراسته به شکل محیب سر و بر را. گفتا که منم مرگ، اگر خواهی که زنهار باید بگزینی تو یکی از این سه خطر را. یا آن پدری پیر خودت را بکشی زار، یا بیشکنی از خواهر خود سینه و سر را. یا خود زمه نو بنوشی دو سه ساغر، تا اینکه بپوشم زی هلاک تو نظر را. لرزید از این بیم جوان بر خود و جا داشت، که از مرگ فتد لرزه به تن زی غم نر را. گفتا نکنم بر پدر و خواهرم این کار، لیکن همه از خویش کنم دفع ضرر را. جام دو سه می خورد چو شد خیره ز مستی، هم خواهر خود را زد و هم کشت پدر را. ای کاش شود خشک بن تاک و خداوند، زین مایه شر حفظ کند نوع بشر را.